روز 13 فروردین این نیست که فقط بزنیم به دل طبیعت که گردش رو تفریح کرده باشیم. این برمیگرده به دوران پادشاه خشایارشا که روز 13 بدر مصادف با جشن پوریم تو اسرائیل هستش که الان رنگ و بوی خاصتری به خودش گرفته که در ادامه بهتون میگم. خشایارشا بعد از جشن 180 روزه که سرمست از شراب بود، همسر خود شهبان و وشتی یا آماستری رو میطلبه، اما اون مخالفت میکنه و با مخالفت کردنش خشایارشا عصبانی میشه و دستور به عزل از مقام ملکه و در ادامه هم به جلاد میسپره. تو این دوره که یهودیان نفوذ داشتن از فرصت استفاده کردن. تو اولین قدم از پرداخت مالیات خودداری کردن و به هشدارهای هامان نخست وزیر توجه نکردن. به همراه اون مردخواه پیشوای دینی یهودیا به هامان ادای احترام نمیکنه و وضع بدتر میشه. تو قدم دوم بعد از عزل ملکه مردخواه برادرزاده خودش یعنی استر رو به شاه معرفی میکنه. خشایارشا بعد از دیدن زیبایی و جمالات این دختر عاشقش میشه. ولی اینو بدونید خشایارشا ضد یهود بود، به همین خاطر مردخواه استر رو به عنوان یه همطایفه اعلام میکنه که پیرو دین زرتشته. تو سیاست یهودیا یه بند نانوشته است که میگن واسه ملت خودت باید هر کاری کنی، حتی انجام عمل جنسی با دشمن خودت تا بهش نفوذ کنی و تسخیرش کنی. بچه‌ها حمایت یادتون نره، سابسکرایب هم کنید، واسه دوستاتون بفرستین، اونا حمایت هم کنید. تو قدم سوم ملکه استر و مردخواه نقشه کشیدن و با این نقشه هامان رو به همراه 10 پسرش به دار کشیدن و جسدش رو به تماشا عموم گذاشتن. یه پرانتز باز کنیم. قبل از دستگیری هامان و پسراش، تک دختر هامان بعد شنیده این دستور سلطنتی کنار رودخونه دست به خودکشی میزنه تا جسدش به دست یهودیان نیفته. خیلی دردناکه. بعد از 2 ماه که به طور کامل حکومت خشایارشا به دست یهودی‌ها افتاد، بزرگان یهود با گستاخی زیاد به پادشاه 3 روز فرصت دادند که تمام مخالفان دین یهود رو از دم تیغ بگذرونند. خشایارشا نتونست این کار رو انجام بده و بعد 3 روز یهودیان ساکن 127 استان ایران، حالا به قول خودشون در عرض 2 روز 77,000 نفر و تو کتابای دیگه نزدیک به 500,000 نفر ایران رو کشتن، تا اینکه روز 13 فروردین دست از این کار برداشتن و شروع به جشن گرفتن و رقصیدن کردن. یه طرف تو شادی بودن و یه طرف تو غم از دست دادن عزیزان. بعد از این واقعه شاه خوب نشد. از اون زمان تا الان این یهودیا این روز رو به عنوان عید یهودیا زنده نگه داشتن و ارسان همین یهودیای سراسر دنیا تو این روز مراسم مختلف مثل روزه گرفتن و برپای جشن و پایکوبی و رقصیدن و نوشیدن شراب و افراط تو مصنی و دادن هدیه به یکدیگه برپا میکنن و به کنار هم خوشحال از اینکه این همه خون ریختن. مردخواه از اون زمان به پیامبر این قوم و استر دختر فاسد یهودی به شخصیت مقدس و تقدیس که مورد لطف خداست تبدیل شد. استر بعد از این وقایع و کشتار تو تومار استر می نویسه که تمام این وقایع و کشتار 80,000 ایرانی رو لطف و رحمت الهی و با اراده خدا توصیف میکنه. حرف استر منو یاد امواس مینازه که گفت همه چیز را به گردن خدا میاندازیم. استر افسانه تاریخی از کتاب عهد عتیق الان تو کتاب مقدس یهودی‌ها تبدیل شد. یهودی‌ها تو کتاب عهد عتیق از کشتن این همه آدم اعتراف کردن، گفتن پدرانمون برای دینمون که در خطر بود این کشتار رو بپا کردن. از نظر من لعنت بر اون دینی که اول کار مستقیم بگه آدم بکش. گفته میشه این کشتار تو روزهای 13 و 14 ماه آذر اولین ماه سال جدید انجام شد و روز دوم کشتار به اصرار استر به خشایارشا واسه از بیمان تمام دشمنان قوم یهود ادامه پیدا کرد. بر اساس متون تاریخی نحسی روز 13 فروردین بین ایرانی‌ها و بیرون رفتن مردم از خونه‌ها ریشه تو کشتار تاریخی ایرانی‌ها به دست یهودی‌ها بوده. بچه‌ها حمایت یادتون نره، سابسکرایب هم کنید، واسه دوستاتون بفرستین، اونا حمایت هم کنید. ممنون از نگاهتون.